میدونی راز هدیه هزاران درخت گیلاس از طرف ژاپن به آمریکا چیه؟ حتی همین امسال هم ژاپن 250 درخت گیلاس به آمریکا فرستاد. بوف دانا تو این ویدیو راز این هدیه رو توضیح میده و بررسی میکنه که چرا درخت گیلاس برای هدیه انتخاب شده. تو ژاپن درخت گیلاس یا شکوفه گیلاس به ساکورا معروف هست و از نظر فرهنگی المان مهمی به شمار میاد. شکوفه‌های گیلاس واقعاً زیبایی جادویی خاصی دارن. ساکورا غیر از زیبایی طبیعیش از نظر فرهنگی، تاریخی و حتی فلسفی دارای مفهوم عمیقیه. تو ژاپن ساکورا به خاطر عمر کوتاهش نماد زیبایی، ناپایداری زندگی و گذر زمان شده. تو ژاپن از قرن 8 میلادی هر سال به خاطر ساکورا جشن هانامی برگزار میشه که تو این جشن مردم به تماشای ساکورا تو پارک‌ها میرن. کلمه هانامی به معنی تماشای گل هاست و یکی از جشن‌های بهاری مهم ژاپنی به شمار میاد. مردم تو مدت جشن هانامی زیر درختای ساکورا پیکنیک میکنن، رقص و آواز اجرا میکنن، غذا و نوشیدنی‌های سنتی میخورن و از هوای بهاری در کنار دیدن شکوفه‌های زیبای درخت گیلاس با همدیگه لذت میبرن. ساکورا تو هنر ژاپن هم اهمیت عمیقی داره. از نقاشی‌های سنتی و نقوش روی ظروف تا حضورش تو ادبیات و اشعار کشور ژاپن که به هایکو و تانکا معروفن، میزان علاقه هنرمندا و اهمیتش رو نشون میده. از نظر فلسفی هم پیامش اینه که زیبایی قابل لذت بردنه اما زودگذر و ناپایداره که مفهومی از فلسفه زن و بودیسمه. حالا برسیم به چرایی هدیه ساکورا از طرف دولت ژاپن به آمریکا. اما قبل از اون ازت میخوام اگه تا حالا عضو کانال بوف دانا نشدی دکمه سابسکرایب رو بزنی تا حمایت معنویت به من برسه. هدیه دادن درخت بین دولت کار رایجی نیست، اما گاهی برای نشون دادن حسن نیت، دوستی و برادری انجام میشه. تو تاریخ نمونه‌هایی از هدیه دادن درخت کریسمس از طرف دولت کانادا به آمریکا، نروژ به انگلیس و چندین کشور دیگه به همدیگه دیده شده. اما ترکیب ساکورای زیبا و جشن هانامی اتحاد و زیبایی رو در کنار هم میرسونه و انتخابش برای هدیه به آمریکا غیر از حرکتی دیپلماتیک از این زاویه هم درک میشه. این هدیه برای ایجاد دوستی و اتحاد بین دو کشور و تشویق مردم به دیدن زیبایی طبیعته. البته ژاپن تا به حال 4 دفعه است که به آمریکا درخت گیلاس هدیه میده. اولین بار تو سال 1912 حدود 3000 درخت گیلاس از طرف شهردار توکیو به شهر واشنگتن دی سی اهدا شد. ماجراش اینطور بود که از سالها قبلش یعنی 1885 توسط خانم نویسنده‌ای به اسم الیزا روهما اسکیدمور پیشنهاد آوردن درختای زیبای گیلاس از ژاپن به آمریکا و کاشتشون تو منازل و باغ‌های اطراف رودخونه پوتوماک تو آمریکا مطرح شده بود و چندین نفر هم به صورت آزمایشی این درخت‌ها رو آورده بودند و کاشتشون تو آمریکا رو امتحان کردند که موفق هم بود. سال 1909 رئیس جمهور ویلیام هاوارد تافت و بیشتر از ایشون همسرش از این طرح استقبال کرد. اونا سفارش 2000 درخت رو دادن، اما وقتی تو سال 1910 درخت‌ها از ژاپن به آمریکا رسیدن، باغبونای وزارت کشاورزی متوجه آفت‌زدگی درخت‌ها شدن و پیشنهاد از بین بردن درخت‌ها رو دادن. در نهایت اونا درخت‌ها رو سوزوندن. ژاپن که متوجه این ایراد شد، در سال 1912 مجدد 3020 درخت دیگر رو این بار به صورت هدیه به آمریکا فرستاد. اولین نهال‌ها توسط همسر رئیس جمهور یعنی خانم تافت و همسر سفیر ژاپن تو واشنگتن دی سی کاشته شدند، جایی که الان در گورستان ملی آرلینگتون 2 درخت با پلاک کوچیکی مشخصن. چندین سال بعد از همه وقایع جنگ جهانی تو سال 1965 بازم ژاپن 3800 درخت گیلاس به آمریکا فرستاد
تا هم یادبود حرکت سال 1912 باشه و هم جایگزین درختای معیوب به جا مونده از اون موقع. در سال 2012 هم ژاپن 100مین سالگرد ماجرای هدیه ساکورا به آمریکا رو با ارسال تعداد بیشتری از 3020 درخت گیلاس به واشنگتن حمایت کرد و اینطوری روابط قوی بین دو کشور رو تایید کرد. و حالا امسال در 250مین سالگرد اعلامیه استقلال آمریکا با ارسال 250 درخت ساکورا باز هم حسن نیت خودش رو نشون داد. اگه برات سواله که اعلامیه استقلال آمریکا چیه، باید خیلی خلاصه بگم که تا قرن 18 بخش زیادی از آمریکا مستعمره انگلیس بود و بابتش مالیات سنگینی هم به دولت بریتانیا میدادن. بعد از جنگ‌های معروف به جنگ استقلال در سال 1775 تونستن آمریکا رو کشوری مستقل کنن و افرادی مثل بنجامین فرانکلین، توماس جفرسون، جان آدامز و چند نفر دیگه متن اعلامیه استقلال آمریکا رو تنظیم کردن و به امضا رسوندن و آمریکا از اون زمان به صورت یک کشور مستقل در اومد و روز 4 جولای به عنوان روز سالگرد استقلال آمریکا جشن گرفته میشه. تو سالهای اخیر بهار هر سال تو واشنگتن دی سی آمریکا مثل ژاپن جشن شکوفه‌های گیلاس برگزار میشه و مردم از سراسر کشور برای دیدن شکوفه‌های زیبای گیلاس میان و در کنارش مراسم موسیقی، رقص و حتی مسابقات ورزشی برگزار میشه تا همزمان در کنار تفریح و دیدن زیبایی با فرهنگ ژاپنی هم آشنا بشن. اگه از این محتوا خوشت اومد ممنون میشم که با لایک، کامنت و اشتراک گذاری منو حمایت کنی و اگه میخوای محتوای بعدی بوفه دانا رو از دست ندی لطفاً کانال رو سابسکرایب کن.